پارت اول موشن ترکر رو تو قسمت قبلی با هم دیگه پشت سر گذاشتیم. اگه ندیدید حتما پیشنهاد میکنم برید ببینید. و حالا تو این قسمت میخوایم پارت دومش رو با هم دیگه بررسی کنیم. این ویدیو رو ببینید. وقتی که ویدیو رو وارد برنامه کردید، تایپ رو انتخاب و روی صفحه کلیک و متن مورد نظر خودتون رو تایپ میکنید. به قسمت اسنشال گرافیک میریم، از ادیت متن رو انتخاب میکنیم، میتونید نوع خط رو از اینجا انتخاب و همینطور برای اون بک‌گراند با رنگ دلخواه خودتون انتخاب کنید. اوپاسیتی و همینطور سایز بک‌گراند و همه این گزینه‌ها رو با توجه به نیاز و سلیقه خودتون میتونید تغییر بدید. و همینطور میتونید پوزیشن نوشتار رو هم جابجا کنید. از نیو لیر گزینه رکتانگل رو انتخاب کنید تا برای ما یک کادر ایجاد کنه. رنگش رو میتونید انتخاب کنید و با این گزینه شکل کادر رو تغییر میدید. من اینجا میخوام یک خط ایجاد کنم. خب اینجوری عالیه. با زدن کلید وی روی کیبورد یا این گزینه کارمون رو ادامه میدیم. خب ما یه خط دیگه هم نیاز داریم. میتونید روی خط کلیک کنید و با زدن کلید کنترل و سی از اون کپی بگیرید و با کنترل وی اونو پیست کنید. حالا اونو میچرخونیم، مقدارش رو تغییر میدیم و جابجاش میکنیم. خب برای زیباتر شدن میتونید از نیو لیر گزینه الیپس رو انتخاب کنید که برای ما یک دایره ایجاد کنه. تغییرات مورد نظر رو وارد میکنیم و اون رو اینجا میذاریم. حالا اندازه این لایه رو با لایه اصلی یکی میکنیم. با لایه رو انتخاب، کلیک راست و نست رو میزنیم. بعد هم اوکی. لایه رو انتخاب و به افکت کنترل میریم. باید برای پوزیشن و اسکیل کی فریم بسازیم. وقتی برای پوزیشن کی فریم ساختید، روی موشن کلیک کنید تا بتونید به راحتی نوشته رو جابجا کنید. حالا باید فریم به فریم جلو بریم و نوشته رو هم با سوژه‌مون جابجا کنیم. بریم که نتیجه کار رو ببینیم. مرسی که تا انتهای قسمت 24 با من همراه بودید. تا قسمت بعد